اینا 5 6 تا ماشین پژو روغن سوزی داشتن، بدون که اصلا موتور باز کنم روغن سوزی برطرف کردم. یعنی دقیقاً 2 لیتر روغن کم می‌کرد و واقعاً برطرفش کردم. ببینید ماشین پژو معمولا رینگ کم میشکنه، پراید پیستون خورد میکنه، اصلا عرفشه. معمولا رینگش کمتر آسیب میبینه، معمولا بیشتر کاربراتور بودن، بعد الان وجود داره. هر وقت که شما پراید و هواکششو باز کردید دیدید در حد 2 لیتر روغن اومده ریخته تو هواکشه، بدونید 100% پیستون شکسته یا رینگ شکنده. پراید قاعده‌اش اینه، پراید قاعده‌اش اینه. پژو معمولا زمانی که ماشین ما میگیره احتمال داره روغن کم کنه، نگاه میکنه میبینید دود آبی اصلا نمیکنه. پژو چون خیلی دورش بالاست و از لحاظ چیزش بالاتر، حرارت بالاتره، معمولا دود آبی نمیبینه آدم، اما میبینه 1 لیتر روغن کم میکنه، 2 لیتر روغن کم میکنه. من بارها شده شب باز کردم، چون معمولا پژو رینگش میگیره، فقط تو جا خودش کربن ایجاد میشه، کربن میاد رینگو میچسبونه، از بغلش کمپرس رد میکنه، شروع کنه روغن کم کردن. چون فشار کمپرس هم بالا میزنه، بخارا باعث میشه که بیام باعث سوختنش میشه و این بیشتر کربن میگیره. مخصوصا ببین اکثر ملت ما داریم احتیاطکار پژو میگیره، همیشه باش دنده مثلا 90 تا میره 100 تا میره. پژو باید یه دفعه هم که تو جاده بهش بگازونی، ماشین برو یه دیگه باید یه دفعه بکنه که اصلا خالی بکنه خودشو. اکثرا فکر میکنن که چون مشکل جاده داریم همیشه با 90 تا میرن، این مسئله براشون پیش میاد. اونا که خیلی احتیاط میکنن این مسئله براشون پیش میاد. من پژوشونو باز کردم، شماشو باز میکنم، شب یه قوطی روغن ترمز میریزم سر همه چیزا پیستونا، دلش میکنم شما میبندم، فردا صبح حتی بیشتر یه 20 ساعت 15 ساعتی میمونه، بعد میام با همون حالت روشنش میکنم. روغن ترمز میره دقیقاً تمام اون کربنای نرم میکنه. استارت اولی هم که میزنه خب یه دود آبی در میاد که هیچی، شروع میکنه سوزوندن، چون خود روغن میسوزه داغ میکنه، سریع رنگ گل میکنه. 7 8 تا ماشین دقیقاً بدونی که من باز کنم 10 تا مکانیک گفتم باید باز بشه. یه تجربه خیلی